دوستای گلم سلام، به آرزو تایم خوش اومدین. من آرزوام و امروز مرغ سوخاری پنیری داریم. مواد لازم: سیب زمینی پخته شده، مرغ، پنیر پیتزا، تخم مرغ، آرد سفید گندم و نون سوخاری خرد شده. خب اول از همه یه مقدار کره رو آب میکنیم. مرغا رو داخلش میذاریم، یه لیوان آب بهش اضافه میکنیم و درش رو میذاریم تا بپزه. آبش که تموم شد میریم سراغ مزه دار کردنش. یه قاشق آب لیمو میریزیم، یه حبه سیر رنده شده، آویشن، پودر سیر، نمک، فلفل و زردچوبه رو اضافه میکنیم و یه تفت کوچولو بهش میدیم. حالا تخم مرغامون رو توی کاسه میزنیم تا کف کنه. بهش نمک و فلفل و آویشن و پودر سیر و پاپریکا و دارچین اضافه میکنیم و یکم دیگه همش میزنیم. سیب زمینیای آب پس شدهمون رو رنده میکنیم و بهش از همون ادویه‌ای که به تخم مرغ زدیم اضافه میکنیم. مرغ‌های پخته شدهمون رو ریش ریش میکنیم و میریزیم داخل سیب زمینی‌ها. و در آخر یکم پنیر پیتزا میریزیم توش. حالا یه مقدار از موادمون رو میریزیم کف دستمون. اگه استخون داشتین اینجوری مثل من میذارین روش. یه مقدار پنیر بریزیم و بازم از موادمون میذاریم روش و اینجوری فشار میدیم تا گرد بشه. به این حالت خب یه بار دیگه انجام میدم. یه مقدار مواد، پنیر پیتزا و مجددا مواد و اینجوری شکلش میدیم. خب حالا اول داخل آرد میغلطونیمش، بعد داخل تخم مرغ و بعد داخل آرد سوخاری، مجدد داخل تخم مرغ و مجدد داخل آرد سوخاری. برای همشون این کارو میکنیم. به خوبی داخل آرد سوخاری بغلطونینش تا اثری از تخم مرغ روش نمونه. روغنمون رو داغ میکنیم و مرغای پنیری خوشمزه‌مون رو توی سرخ میکنیم. اینم از مرغ سوخاری پنیری خوشگل و خوشمزه‌مون. نوش جونتون. لطفاً آرزو تایم رو توی آپارات دنبال کنین، توی اینستاگرام فالو کنین و توی یوتیوب سابسکرایب.